ببینین خب امروز در ویندوز این موضوع است که ما شما یک خالی سی دی است، یک چیز را چطور سرمون رایت کنیم. دو رقم سی دی است. یکی سی دی ای تو است که مثلا تو یک چیز را رایت میکنی، تو از اون سویدی باز او را دیلیت کردن میتونی، باز رایت کو. یک ای تو سی دی است که مثلا که رایت کردی دیگه از او استفاده نمیشه، پاک ماک نمیشه. فهمیدین؟ صحیح. از این سه که خو امی نگینه که امی سی دی آورده صحیح است. این چند جی بی است؟ 4 جی بی. تا 4 جی بی ما شما دی معلومات خود را ذخیره کرده میتونیم. تا چند جی بی؟ 4 جی بی. سه که مثلا ما امین جمع رایت کلیک میکنم. وقتی که رایت کلیک کنم سه که این چند کی بی است؟ 700 بیخی کم است. صحیح است. ما امین جمع من میگم امیر رایت میکنم. یکی امی جدول است، یکی مثلا ای خواندن است. ایدم امی جبه ایدا چی کن؟ ایدا پیست کن. صحیح است؟ ایدا که پیست کردی باز ایدا بسته کن. اول قانون از این است که رایت کلیک سر امی. صحیح است؟ امین جمع میگم ایدا چی کو؟ صحیح است؟ وقتی که ما امین جمع بالای اد آیسو فایل کلیک کردم. صحیح است؟ میگم صحیح است؟ ایدا کلیک کو. باز امین جبه دسکتاپ. ایرا با نام چی؟ ایرا همینجا ما با نام یک نام میدم. با نام مای دی وی دی صحیح دیتا. بس مای دی وی دی دیتا. صحیح است؟ تا کدام جه؟ دینجه. از این ایمیج بگی. اول از این چی بگی؟ ایمیج بگی. صحیح است؟ باز همینجا بیا کدام فایل باز کن؟ التراسو فایل باز کن. وقتی التراسو فایل باز کردی تو ایرا کانتینیو کلیک کن. او میگه یک دفعه رجیستر کو خود. صحیح. باز اینجا بیا اینجا یک اپشن است. این اپشن با نام چی یاد میشه؟ این اپشن با نام صحیح بلند یاد میشه. ایرا کلیک کو. صحیح. وقتی که ایرا فهمیدین؟ همین سری را کلیک کو. وقتی که سری را کلیک کردی باز اینجا بیا امو ایمیج آلی دا کدام جای است. صحیح. ما اینجا ما صحیح ایرا کلیک کو. دی وقت باید امو سری را سری رومیت باشه. صحیح. ما اینجا ما دسکتاپ یا ایرا کش کو. ایرا انتخاب کو. صحیح است؟ ایرا اوپن. وقتی که اوپن صحیح است؟ ایسا که خو ببینین خو اگر ما امینجا صحیح است؟ امی بود نه؟ صحیح است؟ بنام چی مای دی وی دی دیتا بود. صحیح است؟ ایرا چی کو اوپن کو یا امینجا بیا ایرا انتخاب کو. وقتی که ما میگم ایرا انتخاب میکر اوپن کو. وقتی که اوپن کردی چی را کلیک کو؟ بارن کلیک کو. بارن کلیک کو. وقتی که بارن کلیک کردی علی ایچی میشه ای رایت میشه. وقتی که رایت شد باز چی میشه؟ سه که خود اینجا صفر نشان میده. این 2 میشه تا 100%. سه اینجا قیامت این مکمل چی میشه؟ این رایت میشه. صحیح است؟ باز همه چیز در سی دی می باشه. فهمیدی؟ باز این خود به خود وقتی که رایت شد این کامپلیت شد خود به خود سی دی روم میکشه. فهمیدی؟ ببینید. یعنی اتومات میکشه؟ اتوماتیک میکشه. صحیح است؟ میگه چی شد؟ خلا شد. اگر ما بازمی را بسته کو ایرم بسته کو. صحیح. وقتی که را بسته کردی علی ما می بیا که ببینیم که دمی سی دی این چیز رایت شده یا نشده. باز اینجا به سی دی داخل ما میم کجا میم؟ دیس پی سی. در دیس پی سی باز اینجا بیا ایرا ای بود نه کلیک ایرا که کلیک کردی ای یاری در سی دی است. نفهمیدین؟ ایرا طریق با رئیسی میگه سب که ایرا سی دی است. ببینید مشکل فهمیدین؟ مثلا اگر ایرا دیلیت میکنی سب که ما میخوام همین را دیلیت کنم. این دیلیت نمیشه. از اینجا دیلیت میشه؟ نمیشه. دیلیت میشه؟ نمیشه. اگر ما به مثلا همینجا ما مثلا این دفعه امی اینیست با نام همینجا از این کاپی میگیرم و همینجا بیا اینجا با نام پشتو
اینجا نام میدم سانگ میدم صحیح است اینجا ایرا پیست کردم صحیح است ایرا پیست کردم ایرا بسته باز ببینین اگر ما همینجا ما یک دفعه کلیک کنم از این ایمیج بگی صحیح است صحیح است همینجا ما مثلا امی سافتویر نیست ایرم همینجا میاندازم صحیح است رایت کلیک کنم رایت کلیک و همینجا بیا ایرا انتخاب کنم کجا التراسو اینجا ما ایمیج در کدام جای بنام دیتا بنام چی دی اینجا نوشته میکنم دیتا صحیح است ایرا سیف کن صحیح است باز ایرا بسته کنم بنام دیتا علی ببینید یک فولدر میآید صحیح تا بالی کمپلیت نشده صحیح است دیتا ببینید کدام جای نه دیتا نه اینه اینه اینجا آمد صحیح است ایرا باز چی ایرا از اینجا بکش صحیح اینجا بیا ایرا پیست صحیح است باز اینجا بیا چی را باز کو التراسو وقتی که التراسو باز کردم کنتینیو کلیک کن باز اینجا بیا گفتم که بارم کلیک کن و اینجا بیا چی را اینجا بیا بنام چی بود دیتا بود صحیح و اینجا ما دیتا بود بارم کلیک کن وقتی سکه باز از استفاده نمیشه نفهمیدید یک دفعه که یک چیز رایت شد باز از چی میشه استفاده نمیشه اگر او دیگر رقم سی دی بود خب ما فکر نمیکنم که سی دی اینجا باشه صحیح است رایت کو بیام مثلا یک خواندنی نوت چی دام د خپل شاله دي کاری پلی کوم څنګه نه پلی کوي نه فولډر ورته جوړ کا صحیح فولډر ورته جوړ کا فولډر کې واچو کفلاش اصلا زمان کوپاک نشده که خیلی سی دی بیفایده میشه چی سی دی اگر یعنی کار نداشته باشه یک دفعه رایت میکنی صحیح است یک دفعه رایت کو دیگه مشکل نمیده صحیح است اگر او دیگه سی دی بود باز مشکل نمیده مثل فلش واری کاپی کو اونجا کاپی کو کامپیوتر باز دیلیت کو پس رایت کو یک دفعه سی دی چرا کاپی نمیشه صحیح است کاملا سی دی باز کاپی میشه علی خیلی دیویدیست که نمیشه خدا تا اینجا فهمیدین صحیح مثلا خالد میگه توسط میگه ما التراسو سافتویر نداره التراسو گفتم یک دفعه رایت شد دیگه رایت نمیشه که دوباره بیارین اون سی دی که والا از ما این فایل مانده بود نمیشه رایت نمیشه خلاصه خدا کنه یک فایل باشه یک دفعه رایت کردی هیچ مشکل فلاش کې ما سره څه شي عادت کې بیا بل نه نیسی دویم دفعه ورواچ خو هغه کې به ریپلیس کیږي صحیح ده خوش ریپلیس کیږي دلته به نه مانی ګوره دلته ما تاسو ته ویل کړه هغه به ما ول دا څنګه ما کومه بیرته سی ډی و سره نه مانی درسره پوه نه شوي نه فهمیدید خب دیگه مثلا توسط پاور ایسو چطور میشه توسط پاور ایسو سافتور چطور میشه پاور ایسو سافتور ببینین خو همینجا همراه ما پاور ایسو سافتور هست پاور ایسو یکی التراسو است یکی پاور ایسو کلیک کو وقتی که کلیک کردین یا ایرا اوپن کو صحیح است همینجا بیا فقط ایرا اگری کلیک کو نیکست کلیک کو صحیح نیکست کلیک کو صحیح است اینستال میشه چی میشه اینستال میشه ایرا فینیش کو صحیح ایرا که فینیش کردی باز همینجا بیا پاور ایسو کدام سافتویر پاور ایسو سافتویر آیکانش کجا اینجا نمشته پاور ایسو صحیح است پاور ایسو باز همینجا بیا چی نمشته شده بلند نمشته شده صحیح است باز همینجا بیا اینجا بیا ایمیج انتخاب کو صحیح که ایمیج فایل صحیح است ایرا کلیک میکنم وقتی صحیح کو دسکتاپ صحیح است اما ایمیج فایل کدام جای است مثلا دیتا ایرا اوپن کو وقتی که اوپن کردی برام کلیک کو صحیح است میگا this is not صحیح است فهمیدی میگا ای خالی است یک دفعه رایت شده اگر این دیگه سیدی بود هیچ مشکل نمیداد دیگه سیدی باز ایچی میشه رایت میشه پوه نشویا این یک سیدی آورده اون 5 روپیگی نو یک دانه صحیح نوشم که نه نه کنه با اول زلواچه خدایم خکی